تو این ویدیو میخوایم در مورد خود باکس پلات ها صحبت کنیم. بچه باکس پلات ها اینجا باز هم یه قابلیتی مثل هیستوگرام که داره، اینجا میتونید ناهنجاری ها رو پیدا بکنید. اینجا منظور از ناهنجاری ها اوتلایر های شما هستن. این اوتلایر ها رو میتونید به راحتی تشخیص بدید و اینکه ببینید پراکندگی دادتون توی کدوم یکی از این شاخه‌ها قرار داره که بهشون میگن دهک‌ها، دهک اول، دوم، سوم یا چهارم، که میشه بخش اول 0 تا 50% یا 25%. دهک دوم یا شاخه دوم میشه 25 تا 50، شاخه سوم میشه 25 تا 75 و شاخه چهارم میشه بالای 75 تا. و اینها قابلیت اینو داره که بیای چیزها رو مشخص کنید، اوتلایر ها رو به صورت کامل بهتون نمایش میده و شما میتونید با اون اوتلایر ها هم برخورد داشته باشید و بدونی که یا بخوای حذفشون کنی یا بگردی پیداشون کنی یا اصلاحشون کنی. اوتلایرها بچه‌ها چیا هستن؟ شما یک بازی رو در نظر بگیرید، مثلا 0 تا 100. شما میگید من بازه عددی باید بین 0 تا 100 باشه. حالا یک عددی اینجا واسه شما وجود داره که 110 هستش، 115 هستش. این جزء اوتلایر در نظر گرفته میشه، یعنی بیشتر از اون بازه‌ای که شما براش مشخص کردید. بریم با هم دیگه تو نرم افزار تبلیغ این موضوع رو ببینیم. خب از شومی استفاده میکنیم، میایم روی خود باکس قرار میگیریم، میگه میتونی دایمنشن بدی، میتونی ندی، ولی یه میجر رو حتما باید بدی یا بیشتر. خب من میام چیکار میکنم؟ توی خود ساب کاتگوری این موضوع رو من میام بررسی میکنم. درست شد؟ یه دونه هم سلز قرار میدیم، باکس پلات ما باز شد. و بیایم چیکار کنیم بچه ها؟ حالا ریژن رو هم ما اضافه بکنیم. اینجا دقیقا داره میگه که میزان پراکندگی داده هاتون و اون اوتلایر ها یا اون مینیموم ماکسیموم کاملا مشخص بشه. خب این الان جزء اوتلایر من محسوب میشه دیگه، یعنی میره بالای عددی که مشخص شده. حالا بیشترین توزیع داده من تو بخش بین 25 تا 50%، یعنی 25 تا 50 بیشترین پراکندگی داده های من توی باکس ها توی این بازه یا توی این شاخه قرار داره که به راحتی این قابل پیاده سازیه. حالا شما میتونید دوباره چیز دیگه ای رو مد نظر قرار بدید. مثلا من بیام از ماه استفاده بکنم، توی ماهای مختلف مورد بررسی قرار میده، بازم اینجا اوتلایر ها کاملا مشخصه. یک نمودار خیلی جالبیه که میتونه بهتون کمک بکنه که سریع بدونید اول از این اون الگو ناهنجاری که وجود داره رو پیدا بکنید مثل اوتلایرها و بدونید که بیشترین پراکندگی دادتون توی چه حوزه قرار داره، 25 تا 50، و مشخص کنید توی مثلا ماهای مختلف. این مثال شما میتونید روی ریژن های مختلف موضوع رو بررسی کنید، به جای ساب کاتگوری ریژن رو بزنید، توی دیتیل در مورد ریژن صحبت بکنید و خیلی راحت تر همه بوتا رو میتونید بیارید اینجا و اون اوتلایر ها رو توش کاملا مشخص کنید. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.